بند زبانی نوزاد چیه و اگه کوتاه باشه چه تأثیری روی شیردهی و در آینده روی گفتار نوزاد شما داره. سلام، امیدوارم که امروز حالتون عالی باشه. ممنونم که کانال نسیم زندگی نو رو دنبال میکنید. امروز میخوایم یه موضوع بسیار بسیار مهم رو با هم دیگه بررسی کنیم به اسم بند زبانی کوتاه نوزاد. این میتونه یه تاثیر بسیار بسیار مهمی روی گفتار و تکلم نوزاد ما داشته باشه. پس ادامه این ویدیو رو از دست نده. اول از همه بریم سراغ این که این بند زبانی کجا قرار داره، آناتومیش چیه و کارش چیه. بند زبانی زیر زبان ما قرار گرفته و باعث میشه که زبان ما به کف دهان یا فک پایینی متصل بشه و سر جاش قرار بگیره، از جاش جدا نشه. تو بعضی از نوزادان متاسفانه این بافت کوتاهه، این بند زبانی کوتاهه و باعث میشه که اتصال بیش از حد زبان به کف دهان رو داشته باشیم و این باعث میشه نوزاد ما نتونه به درستی زبان خودش رو حرکت بده. اولین اختلالی که ممکنه پیش بیاره اینه که نوک سینه مادر مرتب در اثر شیردهی زخم میشه و با این که درست زیر سینه قرار میگیره نوزاد ما، به خاطر این کوتاهی بند زبان نمیتونه اون قسمت درستی از پستان مادر روی توی دهانش قرار بده و نگه داره و به درستی شیر بخوره. به خاطر همین باعث میشه که به سمت نوک سینه بره و نوک سینه رو بین دو لثش بجوه و زخم نوک سینه ایجاد بکنه. دومین مشکلی که ایجاد میکنه باعث میشه که به خاطر اون محدودیت حرکت زبان کودک ما در آینده نتونه به درستی بعضی از حروف رو مثل ت، س ادا بکنه و به اصطلاح خودمون نوک زبانی حرف بزنه و بعدا نیاز پیدا میکنه به گفتار درمانی چون بعضی از لغات رو نمیتونه به درستی ادا بکنه. خب بریم سراغ درمانش. چیکار میتونیم برای نوزاد کوچولومون بکنیم اگر که بند زبانی کوتاه داره؟ این بند زبانی باید بریده بشه که این توسط یه عمل جراحی سرپایی که اصلا میشه بهش نگفت حتی عمل جراحی، چون که با یه قیچی جراحی زیر زبان اون بند زبانی که اضافه هست رو برش میدن. بسیار کم خونریزی داره، اصلا بعضی موقع هیچ خونریزی نداره، درد قابل توجهی برای نوزاد نداره و نوزاد ما میتونه فوراً بعد از چیده شدن این بند زبانی شیر بخوره. بریم توی ادامه ویدیو. من روی تلویزیون بهتون نشون میدم از ویدیوهایی که توی این 8 هفته اخیر گرفتم، نشون بهتون بدم که اینو چجوری میشه تشخیصش داد، چجوری خودتون میتونید متوجه بشید یا شک بکنید که شاید نوزاد شما هم کوتاهی بند زبانی داره. خب بچه اول بخوام بهتون بگم که این ویدیو از کجا اومده. این ویدیو رو من خودم از مراجعینم گرفتم. این خیلی کار سختیه، متاسفانه توی آلمان به خاطر حفاظت از اطلاعات ما اجازه نداریم دوربین دستمون بگیریم. من باید امضا بگیرم، با مامان رو توجیه کنم این فیلم ها برای چی میخوام. اینکه از اول بدونید واقعا این کار سخته تو آلمان که من بتونم اون ویدیوها رو از کیس های خودم بگیرم ولی خوشبختانه بعضی از مراجعامو خیلی خوبن و وقتی واقعا میبینن که هدف من واقعا آموزشه و چقدر مهم میتونه باشه توی زندگی و آینده یک نوزاد تا وقتی که بزرگ میشه و قبول میکنن از من و به من اجازه میدن که فیلم بگیرم. اول اینکه این یه فیلم نوزاد کاملا نرماله. اگر شما دقت بکنید اینجا آثار بند زبانی رو میبینید ولی نه کامل بیرون. یعنی وقتی که شما شک دارین یا خود من شک میکنم دستم رو زیر زبان نوزاد میچرخونم ببینم این رو احساس میکنم یا نه. اولین چیزی که آدم احساس میکنه وقتی که دست انگشتت رو زیر زبان نوزاد میبری اینه که یه چیزی مثل یک پرده کوتاه جلوی حرکت دست شما رو میگیره. بهترین عکسی که من تونستم توی این مدت بگیرم اینه. شما اینجا میبینید که این بند زبانی کاملا واضح بیرون اومده و یکی از علائم این که ما ببینیم بچه‌مون بند زبانی کوتاه داره
اینه که زبونش رو به صورت قاشقی در میاره، چون میخواد که زبونش رو صاف نگه داره ولی اون اتصال بیش از حد وسط زبان باعث میشه وسط زبان به سمت پایین کشیده بشه و زبان حالت قاشقی بگیره. بعضی از اوقات ممکنه بچه‌هایی که بند زبانی کوتاه هم بند زبانشون نرماله و کوتاه نیست هم یک مقداری زبانشون رو به صورت قاشقی بگیرن، ولی نه به این شدت. و وقتی که نوزاد ما گریه میکنه کاملا این رو میبینید. فیلم نشون میده کاملا واضح وقتی بچه نوزاد شما گریه میکنه میتونید واقعا این بند زبانی رو ببینید. بریم ببینیم. خب بچه‌ها بریم سراغ عکس بعدی. عکس بعدی مربوط به نوزادیه که ترمیم روش انجام شده، عمل جراحیش انجام داده و یک هفته بعد از جراحیش من این عکس رو تونستم ازش بگیرم. خوشبختانه نوزاد ما دهن خیلی بزرگی داشت و من خیلی تونستم عکس خوبی بگیرم. اگر شما دقت کنید اینجا زبان نوزاد ما از اینجا متصل بود، یعنی یه بندی اینجا داشت یا یه پرده‌ای که زبانش رو نگه می‌داشت. الان هم به صورت قاشقی نگه می‌داره چون از روی عادته هنوز، ولی نه به اون شدتی که قبلا کامل حالت قاشق بود. اگه نگاه کنید الان اینجا به سمت پایین برگشته، یک مقداری بهتر حالت زبانش رو میتونه نگه داره. وقتی من با مادرش صحبت کردم از نظر شده‌ای خیلی بهتر بود، خیلی راضی تر بود و معتقد بود که بچه من بعد از بریدنش یکی دو روز اولیه یک مقداری مشکل داشت ولی الان به کامل و به صورت کاملا درست داره شیر میده و دیگه نه زخمی پیدا کرد نه مشکلی برای شیردهی. و اگه اینجا دقت بکنید نمیدونم چقدر واضحه ولی این قسمت به پای متصل بود، اینجا چیده شده و بقایای چیده شدن رو اینجا میبینید. خب بچه‌ها خوشحال میشم اگر کسی رو میشناسید که بارداره یا قرار نوزادی به دنیا بیاره یا اینکه سابقه توی لکنت زبان توی خانوادهشون دارن و همیشه از این موضوع ترس داره. خوشحال میشم که کانال ما رو با هم دیگه معرفی کنید و از ما حمایت کنید. واقعا هدف من اینه که کمک کوچیکی به مردم کشور خودم هم بکنم، چون واقعا قلب من برای ایران می‌کنه. من برای به خاطر شرایط مهاجرت کردم ولی خیلی خوشحال میشم که یه کاری بتونم برای مردم خودمون ایرانیای عزیزمون هم انجام بدم. تو ویدیو بعدی میخوام در مورد یه ماساژ دهانی صحبت کنم که برای همه نوزادان، مثلا نوزادایی که بد یا ضعیف یا مکیدنشون ضعیفه و همچنین برای نوزادانی که بند زبان کوتاه و چیده میشه این ماساژ رو میخوام آموزش بدم. این ماساژ میتونه به بهتر کنار اومدن نوزاد با مکیدن و بعد از اینکه بند زبانی چیده میشه با کنار اومدن با حرکات زبان، برای حرکات زبان میتونه خیلی کمک کننده باشه. 8 تا ویدیو بعدی. خدا نگهدار.